اردیبهشت سال 1404 بود که یهو انگار زلزله شد. ولی نه توی زمین، بلکه توی تیتر اول خبرهای دنیا. فاکس نیوز و رسانه‌های غربی سراسیمه تصاویری رو نشون دادن که باورش برای خیلی ها سخت بود و میشه گفت رسما شوکه شده بودن. اسم رمز ماجرا پروژه رنگین کمان یا همون رینبو بود. و حالا خبر این بود: ایران یه سایت فوق سری داره که نه 100 متر، نه 200 متر، بلکه 2500 هکتار وسعتشه. شما خودتون فکرشو بکنید. 2500 هکتار یعنی چیزی اندازه 3500 تا زمین فوتبال کنار هم. و چیزی که غربی ها رو دیوونه کرده بود فقط پیدا شدن این سایت نبود. دردشون این بود که این غول بتونی و آهنی 15 سال تمام، یعنی از سال 2009 بیخ گوششون داشته کار میکرده و روحشون هم خبر نداشته. ماهواره‌های جاسوسی که ادعا میکنن شماره پلاک ماشین ها رو هم از فضا میخونن، چطور 15 سال این عظمت رو ندیدن؟ اونها فکر میکردن که همه چیز رو زیر نظر داره، ولی خبر نداشتن که مهندسای ایرانی یه بازی کاملا متفاوت رو شروع کردن. حالا سوال اینجاست که این شهر پنهان دقیقاً کجاست و چه شکلیه که تونسته این همه سال مخفی بمونه؟ با من همراه باشین تا توی ادامه ویدیو بریم سراغ نقشه ها و ببینیم که این ابرسازه دقیقاً کجای نقشه است که هوش از سر همه پرونده. خب بیاین روی نقشه زوم کنیم تا ببینیم که دقیقاً با چی طرفیم. یه جای درست 55 کیلومتری جنوب شرق تهران، توی دل کویر، یه منطقه عجیب و غریب وجود داره. رفقا، شوخی نیست. داریم در مورد یه زمین 25 میلیون متر مربعی حرف میزنیم. اگه بخوام ساده‌اش کنم، وسعت این سایت از خیلی از شهرهای کوچیک ایران هم بیشتره. خیلی راحت انگار 3500 تا زمین فوتبال استاندارد رو چسبونده باشن به هم. اینجا همون سایت مرموز رنگین کمان یا کلاه سبزه که حالا اسمش لرزه انداخته به تن خیلی هم. میشه گفت که دور تا دور این قوله بیابونی رو چنان حصار کشی کردن که حتی خط مرزش از فضا هم پیداست. روی کاغذ و تابلوها اینجا به اسم شرکت دیبا انرژی سینا شناخته میشه. یه اسم شیک و مهندسی. اما سوال اینه: توی این 2500 هکتار زمین حفاظت شده که پرنده هم توش پر نمیزنه، دقیقاً دارن چی میپزن که غرب اینقدر ترسیده؟ میخوام پرده از راز ماده‌ای بردارم که قیمتش از طلا هم بیشتره و کل دعواها سر اون. بیایید عقربه‌های ساعت رو برگردونیم به سال 2009 یا همون 1388 خودمون. درست زمانی که دنیا فکر می‌کرد با سنگین‌ترین تحریم‌های تاریخ گلوی صنعت ایران رو فشار داده و کار تمومه. اما توی همون روزهای پر التهاب، پشت درهای بسته، یه تصمیم بزرگ و حیاتی گرفته شد. اونم خودکفایی مطلق به هر قیمتی. به نظرتون بازیگر اصلی این میدان کی بود؟ خب معلومه، سازمان سپند یا SPN، یعنی همون مغز متفکر نوآوری‌های دفاعی ایران. دقیقاً وقتی که حواس سرویس‌های جاسوسی پرت مسائل سیاسی بود، مهندسای سپند داشتن بی سر و صدا کلنگ این شهر ممنوع رو توی دل کویر می‌زدن. میشه گفت که هیچکس حتی فکرش هم نمی‌کرد که توی اوج نداری و تحریم استارت پروژه‌ای زده بشه که 15 سال بعد خواب ژنرال‌های غربی رو آشفته کنه. اینجا نقطه صفر بود، جایی که بذر قدرت توی خاک خشک کاشته شد. اما سوال اینجاست: کدوم تیم نخبگان حاضر شد جوونیشو پای این پروژه فوق سری بذاره و با دست خالی زیر آفتاب سوزان دووم بیاره؟ توی ادامه میخوام شما رو با این ارتش نامری آشنا کنم. فکر میکنید با یه پایگاه نظامی طرفیم که همه لباسای خاکی پوشیدن؟ نه، اشتباه دقیقاً همینجاست. ظاهر ماجرا شرکت شیک و تر و تمیزی به اسم دیبا انرژی سینا بود. یه پوشش شاهکار و مهندسی شده برای ردگم کردن ماهواره‌ها. هزاران مهندس و تکنسین ایرانی هر روز صبح مثل کارمندهای عادی کارت می‌زدن و وارد جایی می‌شدن که تابلوها می‌گفتن تولید حلال‌های شیمیایی. اما پشت اون روپوش‌های سفید و آزمایشگاه‌های بظاهر معمولی نوابغی بودن که داشتن پیچیده‌ترین معادلات فیزیک هسته‌ای رو حل می‌کردن. این یعنی هنر ستاره ایرانی، جایی که دشمن جلوی چشمش رو می‌دید اما مغزش فرمان خطر نمیداد. این ارتش نامری بدون تفنگ و فقط با تکیه به هوش خودشون کاری کردن که سرویس‌های جاسوسی 15 سال گیج بمونن. ولی این نخبگان برای محافظت از دسترنجشون فقط به مخفی کاری اکتفا نکردن. اونا برای روز مبادا یه دژ بتونی هم ساختن که حتی بمب‌های سنگرشکن آمریکا هم نتونه سوراخش کنه. الان دقیقاً میخوام ببرمتون توی عمق زمین و معماری عجیب این سازه رو نشونتون بدم. زیر اون سوله‌های شیک و تمیز
یه هیولای بتونی خوابیده که واقعاً باورش سخته. اینجا صحبت از هزاران تن فولاد و نوع خاصی از بتون ضد انفجار هستش که فرمول ساختش خودش یه راز نظامیه. مهندسای ایرانی تو دل کویر سازه‌ای رو تا عمق زمین فرو بردن که حکم یک کوه مصنوعی رو داره. حجم بتون‌ریزی این پروژه اونقدر عظیمه که میشد باهاش 3 تا استادیوم آزادی رو از نو ساخت. طراحی این دژ زیرزمینی یه پیام روشن برای دنیا داشت. اینجا جای نفوذ نیست. حتی اگه قوی ترین بمب‌های سنگرشکن رو سرش فرود بیاد، این سازه فقط گرد و خاک رو میتکونه و به کارش ادامه میده. اما سوال اینجاست، مگه اون پایین چی قایم کردن که نیاز به چنین گاف صندوق گرون قیمتی داره؟ اون چیزی که قایم کردن یه ماده حیاتیه که گرم به گرمش از طلا هم با ارزش تره. حالا این گاف صندوق رو باز میکنیم تا گنجینه ملی رو داخلش ببینیم. فکر کردین توی اون گاف صندوق بتونی شمش طلا چیدن؟ نه، اشتباه نکنید. چیزی که اونجاست تریتیومه. یه گاز فوق سنگین که قیمتش هوش از سر آدم میبره. هر گرم از این ماده از الماس هم کمیاب‌تره و تو بازار سیاه تا $30,000 قیمت میخوره. اما ایران دنبال پولش نیست. داستان خیلی فراتر از تجارته. تریتیوم همون کلید طلایی برای ورود به باشگاه مخوف قدرت‌های هیدروژنیه. این گاز توی دنیای نظامی حکم استروئید رو داره. تزریقش به یک کلاهک قدرتش رو چند ده برابر میکنه. به این تکنولوژی ها میگن سلاح‌های تقویت شده یا همون بوستد. یعنی با یه مقدار کم یه اثر ویرانگر عظیم شکل میگیره. داشتن چرخه کامل تولید این ماده یعنی ایران دیگه فقط یه بازیگر منطقه‌ای نیست، بلکه یه ابرقدرت بالقوه است. دسترسی به این تکنولوژی آرزوی خیلی از کشورهاست، اما هزینه ساختش کمر اقتصاد رو خم میکنه. الان بهتون میگم که پای این امنیت چه فاکتور سنگینی امضا شده. بیایید تعارف رو بذاریم کنار. صورت حساب ساختن چنین ابرسازه‌ای یه عدد چند میلیارد دلاریه. شاید خیلی‌ها بگن چرا این پول سنگین جای رفاه و سفره مردم خرج بتون و سانتریفیوژ شد. اما توی دنیای بیرحم سیاست یه قانون نانوشته هست. اونم اینه: اگه میخوای صلح داشته باشی باید انقدر قوی باشی که کسی جرئت نکنه بهت چپ نگاه کنه. هزینه ساخت پروژه رنگین کمان هر چقدر که نجومی باشه در برابر هزینه ویرانی یک هفته جنگ هیچی نیست. جنگ یعنی نابودی پالایشگاه‌ها و شهرهایی که ساخت دوباره‌شون 10 سال زمان و تریلیون‌ها دلار پول میخواد. ایران با این پروژه در واقع یه بیمه‌نامه ابدی خرید. میشه گفت که پولی که پرداخت شد برای این بود که موشک‌ها تو دستامون بمونن و ماشه‌ها چکانده نشن. پول این بودجه از بین نرفت، بلکه تبدیل شد به یه سپر نامری که امنیت من و تو رو تضمین میکنه. اما این سپر تا کی مخفی موند؟ قراره با هم چشمای عقابگونه‌ای رو ببینیم که بالاخره این راز بزرگ رو برملا کردن. اما توی این اصل تکنولوژی قایم کردن جابجایی یک کوه تقریباً غیر ممکن. ماهواره‌های جاسوسی که 24 ساعته روی ایران زومن بالاخره مشکلی کردن. میشه گفت که گزارش‌های افشاگرانه سال 2025 یا همون سال 1404 و تصاویر تایم لپس نشون داد که اون بیابون برهوت سمنان طی 15 سال چطور زیر و رو شد. عکس‌ها نشون میدادن که حجم خاکبرداری اینقدر عظیم بود که انگار مهندسای ایرانی می‌خواستن به هسته زمین برسن. میشه گفت که دنیا یهو به خودش اومد و فهمید ایران چرا خاموش داره بازی رو عوض میکنه و کار از کار گذشته. رسانه‌های غربی مثل فاکس نیوز با ترس تیتر زدن و اون تیتر این بود: ایران دژ قیامت رو ساخته. اما واکنش تهران چی بود؟ دستپاچگی؟ خب معلومه که نه. ایران با یه لبخند دیپلماتیک و با انکار هوشمندانه جواب داد. مقامات خیلی خونسرد گفتن اینجا فقط یه مجتمع تحقیقاتی برای توسعه انرژی و کشاورزی، شلوغش نکنید. میشه گفت که این بازی موش و گربه غرب رو کلافه کرد، چون اونا فقط عکس داشتن و هیچ کس نمیدونست که اون زیر واقعا چه خبره. اما جدا از دعواهای سیاسی، این تکنولوژی پرحاشیه قرار چه نونی سر سفره مردم ایران بیاره؟ شاید از خودتون بپرسید خب این همه بتون و آهن تو دل کویر برای من و واسه مردمان ایران نون و آب میشه؟ جوابش توی یک کلمه است: بیمه‌نامه. ببینید توی خاورمیانه هر روز یه جا آتش بازیه. پول و سرمایه مثل گنجشک میمونه، با یه تقه فرار میکنه. وقتی دشمن بدون ایران یه چماق سنگین زیر آستینش داره دیگه جرئت نمیکنه حتی به حمله فکر کنه.
چه برسه عملیش کنه. پروژه رنگین کمان یعنی حذف همیشگی سایه جنگ از سر بازار و خونه زندگی مردم. دیگه کسی نگران نیست که فردا صبح بیدار بشه و ببینه که نیروگاه‌ها یا پالایشگاه‌ها دود شدن رفتن هوا. وقتی خیال دنیا راحت باشه که به ایران نمیشه حمله کرد، ثبات برمیگرده. چرخ کارخونه‌ها میچرخه و ارزش دارایی‌های من و شما یه شب پودر نمیشه. در واقع میلیاردها دلاری که اینجا خرج شد، پول آرامش فرداست که جلوتر پرداخت شده. این یعنی کشیدن یه حصار نامرئی دور اقتصاد ایران که هیچ تحریم و هیچ تهدیدی نمیتونه ازش رد بشه. حالا که خیالمون از پشت بام امنمون راحت شد، وقتشه ببینیم که ته این بازی شطرنج ایران کجا وایساده. خب اینم از تکه آخر پازل. اونم نتیجه گیری ساده ولی تکون دهنده. کشوری که 40 سال حتی سیم خاردار بهش نمیفروختن، حالا به چرخه سوختی رسیده که کل دنیا فقط دست چند تا ابرقدرت دیده. میشه گفت که این یعنی امنیت و اقتدار. اونم نه با کپی کاری، بلکه با نبوغ بچه‌های همین آب و خاک که نمیشودها رو به توانستیم تبدیل کردن. رفقا، یه نکته خیلی مهم رو بگم. چیزهایی که شنیدید سناریوی فیلم‌های هالیوودی نبود. برای اینکه خیالتون راحت بشه و خودتون عمق ماجرا رو ببینید، لینک تمام اسناد، گزارش‌های ماهواره‌ای و منابع معتبر رو توی توضیحات همین ویدیو این پایین گذاشتیم. حتما چک کنید تا ببینید که این واقعیت چقدر جدیه. و اگه می‌خواید اولین نفری باشید که پرونده‌های محرمانه بعدی ایران رو باز می‌کنه، همین الان دکمه سابسکرایب رو بزنید. ویدیو رو لایک کنید و اون زنگوله رو هم روشن کنید و تو کامنت‌ها برامون بنویسید. به نظرتون گام بعدی ایران چیه؟ تا ویدیو بعدی مراقب خودتون و هوش ایرانیتون باشید. و تا اون موقع بدرود.